ای کاش اشکم برای از دست دادن ایمان نمی بود، نه برای از دست دادن کسی. ای کاش اشکم از ترس خالق می بود، نه برای حرفی از مخلوق. ای کاش. از این به بعد هر کی به من بگوید دوستت می دارم، من می خندم و می گویم سرنوشت به من ثابت کرده است که من آدمی دوست داشتنی نیستم. اگر روزی در حیات کسی مرا از تو پرسید، خواهش میکنم مگو که او مرد. التماس حداقل یک بار راست بگو که او را من کشتم.